چیه، زمونه چه مرگشه، تا یه حرف حق میگی جوابش ترکشه. نمیدونم چیه، زمونه در سر چی داره، نمیدونم چرا که پشت هر در دیواره. فقط میدونم جلادم میگه حتی عادله، این روزا حق ناحق و حق با باطله، ولی حتی باطلش یه روزی تو نمیری کیشه. به روز شهر زیر زمینم رو زمینی میشه. ذهن و بهر ایده بسپاری، به فقر چه بد که بد تبعید اجباری. دوونی نداره ظلم تنونی نداره، واسه جوونی که دیگه حس جوونی نداره. داغونی که شدی سکن آروم بشونی، باد سرتو نکه با قانون بشوری. قانونی که کنارش موسیقی توروش نبوده، قانون کوروش نبوده. ببین منی که از کوروش و کارگر نوشتم، از اونی که جوونیمونو تار کرد نوشتم، از هزاری و خیانت و نامرد نوشتم، از هنوزم دلهور وطن تا مرد نوشتم. یه جوونی که توی قفس دیده هاشو دیده، هنوزم تنش بوی میله هاشو میده. یه چی فهمم شد بفهم که درس نصیحته، من فهمیدم که آدم بودن اصل خریته. زبون این قلمو که داره دستم، صدای منم شده صدای نسلم. منم اون که تبید و به جونش خریده، حالا واسه جنگم قلمم سلاح دستم. یه بیمار تبیدی که داره کم بود، باره رو دوشم همش بار غم بود. غمی که خود داره عقده هامم روی ورق با یه قلم که همیشه سلاح من بود. نمیدونم آخه چرا سکوت تقدیر این نسله، سکوت و شکستم و شدم تبیدی خسته. یه تبیدی که تبعید شد دشت آخرش، یه تبیدی که راهی شد با عشق مادرش. تو دلش گرچه را نداشتم اونه گشت باورش، آخرش فرد راهی شد با عشق مادرش. عمری نوشتم و گرفتم از خدا فاز ایمان تلخه، ولی خدا حافظ ایران. خدا حافظ ولی بدون حرفم مینه تاتش، استخوانم خاک میشه در سرزمین آرش. نه تهمت نه فوش نه سرزمین در تنه، خدا حافظ این مردم همیشه در صحنه. من از دست کوروشم ببین که مست کوروشم، ملاک بلاک فرور نقش بس رو مچم. من حرفام انتقا دیواره، میدونم انتها دیواره. این روزا قلمم مثل بمب انتحاری داره. منی که اجتماعی هستم، پا به اشتباهی بستم، ولی عشق نابی در من هست اجتماعی هستم. من از درد ملتم بدون که بنده ممدم، همونم فرد ملتم، وطنم سر به قبلتم. نه از آن نسل مردمم که در آن سر به در گمن و تمام در به در گمن. من از این دست مردمم که از این رسم زمان سیرن، و از بس که جهان دیدن و فهمیدن و باقی نفهم در فهم جهان گیرن. زمون این قلمو که داده دستم، صدای منم شده صدای نسلم. من اون که تبید و به جونش خریده، حالا واسه جنگم قلمم سلاح دستم. یه بیمار تبیدی که داره کم بود، باره رو دوشم همش بار غم بود. غمی که خود داره عقده هامم روی ورق با یه قلم که همیشه سلاح من بود.